اگر دوست دارین که یک نظم اساسی به لوازم آرایشتون بدین که اینجوری پخش و پلا نباشه، حتما این کیف رو ببافین. سلام عزیزان، به کانال قلاب بافی خودتون خوش اومدین. من اومدم با یک آموزش کاربردی و جذاب دیگه. این کیف لوازم آرایشی رو شما میتونید با فقط نخ و مگنت کاملش کنید، یعنی با ساده ترین ابزاری که دم دستتون دارید این کیف رو ببافین. یک کیف جادار، خوش‌دست و صد البته کاربردی. به این صورت حتما این کیف رو ببافین و ازش استفاده کنید. وسایلی که برای بافت این کیف لوازم آرایش ما نیاز داریم: نخ مکرمه پلی آستر هست، پلی آستر 3 سوزنه، میتونید از 2 سوزنه هم استفاده کنید، مشکلی نداره. قلاب شماره 2.5 و مگنت. یعنی شما با ساده ترین ابزاری که دم دستتون دارین میتونید این کیف زیبا رو ببافید. خب برای بافت این کیف ما باید 50 تا زنجیره بزنیم. ما توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره‌ای که برای کار لازم هست و میزنیم به اضافه 1 زنجیره اضافه تر میکنیم. حالا شروع میکنیم روی مابقی پایه هامون رو بافت میزنیم. اینجا رو دقت کنید، ما برای بافت باید کار رو به این صورت برگردونیم و این حلقه نخی که این پشت هست رو باید بگیریم و ببافیم. تقسیم بندی پایه های ما به این صورت هست که ما 7 تا پایه اول رو پایه بست میبافیم، 34 تا پایه رو پایه کوتاه میبافیم، 7 تا پایه باقی مونده رو به شکل پایه بست، یعنی شروع کار و انتهای کار با بافت پایه بست هست. خب من قلابم رو ببینید، کار رو به این صورت برگردونید، این رشته نخی که سمت پشت کار هست رو بگیرید و به شکل بافت پایه بست کامل کنید. 1 2 3 4 5 6 و این هم پایه 7. به این صورت میشه بافت ما. خب 34 تا پایه رو به شکل بافت پایه کوتاه میبافین. این 34 تا پایه رو هم مثل این 7 تا، یعنی باید از پشت کار این حلقه نخ رو بگیرین و ببافین به شکل بافت پایه کوتاه. 1 2 3. خب من 34 تا پایم رو به این صورت میبافم. خب ببینید من پایه کوتاهام رو بافتم. خب من حواسم نبود، به جای 36 تا پایه گفتم 34 تا پایه. شما باید 36 تا پایه کوتاه ببافین. ببینید شروع کار که با پایه بست بوده، 7 تا پایه بست، 34 تا پایه کوتاه، 7 تا پایه باقی مونده هم به شکل پایه بست، یعنی شروع کار و پایان کار با پایه بست هست. به این صورت 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه آخر چون ما از قسمت پشت نمیتونیم ببافیم، میایم این رو از همین رو میبافیم، یعنی این رشته نخی که بالا هست این رو میگیریم و میبافیم، فقط هم توی همین رج و فقط هم همین پایه. ببینید بافت به این صورت میشه. 1 زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. گفتم شروع کار با 7 تا پایه بست هست. ما میایم 7 تا پایه بست رو دوباره تکرار میکنیم، با این تفاوت که این رشته نخ رو فقط میگیریم و میبافیم، یعنی به جای اینکه قلاب رو زیر 2 رشته نخ ببریم، میبریم وسط این دوتا، یعنی اینجا، و فقط این رشته نخ رو میبافیم. 7 تا پایه به شکل پایه بست. 1 2 3 4 5
6 و این هم 7. شما حتما تعداد پایه هایی که برای پایه بست هست رو همون 7 در نظر بگیرید. اگر میخواین کیفتون بزرگتر بشه، یعنی این 7 شروع کار از دو طرف ثابته، فقط پایه کوتاهی که وسط بافتیم اون رو اضافه کنید. حالا اون دیگه دست خودتونه، میتونید هر تعدادی که دوست دارین اضافه کنید که کیفتون بزرگتر بشه. خب 7 پایه بست رو که بافتیم، باید 36 تا پایه کوتاه ببافیم. اینجا بافت مثل این قسمت پایه بست به شکل شیاری هست، یعنی این رشته نخ رو میگیریم و به شکل پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3. حالا گفتم هر تعداد پایه‌ای که برای این وسط در نظر گرفتیم. من 36 تا پایه داشتم. 36 تا پایه رو به شکل بافت پایه کوتاه و به صورت شیاری، یعنی این رشته نخ رو میگیرم و میبافم. خب من 36 تا پایه‌ام رو بافتم، رسیدم به 7 پایه آخر که پایه بست هست. ببینید این یک رشته نخ رو میگیریم و به شکل پایه بست، یعنی نخ رو از داخل این حلقه و در نهایت از داخل نخی که روی قلاب هست عبور میدیم. این میشه بافت پایه بست. خب پس این 7 پایه رو هم به این صورت میبافیم. این هم پایه آخر. خب بعد از اینکه این رج کامل شد، برای رج بعد یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم، دوباره شروع میکنیم روی 7 پایه اول رو پایه بست میزنیم و به شکل شیاری. حواستون به این موضوع باشه، یعنی این رشته نخ رو بگیرید و با پایه بست پایه ها رو کامل کنید. 2 3 4 5 6 و این هم 7. رسیدم به پایه بلند هام. پایه بلند ها رو هم به صورت شیاری می بافیم، یعنی این رشته نخ رو می گیریم و به شکل پایه کوتاه، به شکل پایه کوتاه می بافیم به این صورت. 1 2 3. خب روی پایه کوتاه هامون رو به همین صورت پایه کوتاه می بافیم. به انتهای رج که رسیدیم 7 پایه آخر به شکل بافت پایه بست هست. کل بافت هم به صورت شیاری هست. الان بافت ما 2 نکته داره. یکیش اینه که ما شروع کار و پایان کار 7 پایه بست داریم. نکته دوم بافت شیاری هست، یعنی قلاب رو میبریم وسط این 2 حلقه نخ و این رو میگیریم و میبافیم. کل بافت بدنه این کیف ما به همین صورت هست. حالا اگر شما تعداد پایه های وسطتون رو بیشتر در نظر گرفتین، توی هر رج باید همون تعداد رو پایه کوتاه ببافین به شکل شیاری. کناره ها هم که گفتم ثابت هست، 7 پایه به صورت پایه بست. این میشه بافت کل بدنه کیف ما. خب عزیزان ببینید این کامل شده بافت من هست. به این صورت میشه بافت. طول کیف من ببینید 28 سانت شده، عرضش هم 22 سانت. خب برای وصل کردن کناره ها ببینید کیف ما به این حالت برمیگرده. این 2 قسمت بالا به این صورت برمیگردن روی هم، کناره ها هم به هم دیگه وصل میشن. برای وصل کردن کناره ما آخرین رج رو که بافتیم از اینجا دیگه لازم نیست که نخ قطع بشه. میایم این یک طرف رو وصل میکنیم، بعد نخ رو قطع میکنیم و طرف دیگر رو وصل میکنیم. ببینید برای این کار ما آخرین پایه‌ای که داشتیم این خونه بوده. قلاب رو داخل این پایه میبریم و از قسمت روبرو هم داخل اولین پایه از اینجا و فقط یک رشته نخ رو میگیریم و این 2 پایه رو با پایه بست به هم اتصال میدیم به این صورت.
حالا بافت رو دقیق روی هم قرار میدیم. یک پایه از این طرف بافت و یک پایه هم از این طرف بافت میگیریم. فقط این رشته نخ از اینجا و یک رشته نخ هم دقیق از قسمت روبرو و با پایه بست به این صورت اینا رو به هم وصل میکنیم. دوباره یک رشته نخ از این طرف، یک رشته نخ دقیق از قسمت روبرو و با پایه بست به هم وصل میکنیم. کل پایه ها رو ما به همین صورت وصل میکنیم. پایه ها ببینید دقیق روبروی هم قرار دارن و میایم از هر پایه فقط یک رشته نخ رو میگیریم. این رشته نخ هایی که به سمت داخل کیف متمایل هستن اینا رو میگیریم و با پایه بست به هم اتصال میدیم به این صورت. ببینید من یک طرف رو به هم وصل کردم، نخم رو قطع کردم. حالا برای وصل کردن طرف دیگه به این حالت بافت رو دقیق باید روبروی هم قرار بدین به این صورت و نخ رو بیارین داخل بافت. ببینید من میام اولین رشته نخ از این طرف بافت و اولین رشته نخ دقیق از طرف روبرو رو میارم روی قلاب. نخ جدیدم رو به این صورت میارم داخل بافت و این دوتا نخ رو اول میبافم به این صورت که کارم وصل بشه، نخم بیاد داخل بافت. بعد مثل طرف دیگه ببینید میام یک رشته نخ از این طرف و دقیق از طرف روبرو این رشته نخ رو میگیرم به این صورت و با پایه بست به هم اتصالشون میدم. ببینید الان این رشته نخ ما این زیر هست، این رشته نخ و دقیق از قسمت روبرو این. پس یک طرف کار رو هم ما به همین صورت به هم دیگه وصلشون میکنیم. خب ببینید این هم کامل شده یه کیف ما هست، یک کیف لوازم آرایشی کوچولو و با مزه. این هم داخل کیف به این صورت هست. خب بعد از اینکه کامل شد ما میایم مگنت رو به کیفمون میدوزیم. برای این کار از سمت داخل و از همین قسمت بالا به این حالت بافت رو باز کنید، مگنت رو به این صورت روی بافت قرار بدید و 4 طرفش رو با نخ همرنگ نخ اصلی کیفتون به هم وصل کنید، بدوزید. بعد طرف دیگه ی مگنت رو هم به همین صورت دقیق روبروی این قسمت روی این طرف بافت قرار بدید و 4 طرفش رو روی این قسمت بالای کیف بدوزید. خب عزیزان ببینید این کیف ما هم کامل شد. یک کیف خیلی سبک و شیک و صد البته کاربردی. ممنون میشم که این پست رو لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا از آموزش های بعدیمون هم باخبر بشید. آموزش بعدیمون یک کفش خیلی زیبا و کوچولو و بامزه هست که شما میتونید برای هر سایزی اون رو ببافید.